بسم الله الرحمن الرحیم. امروز دو وایل لوپ را میخوانیم. در اصل دو وایل لوپ مانند دیگران نمی باشد، مانند فار لوپ و وایل لوپ. در دو وایل لوپ چی میکند؟ اول انجام میدهد و یا هم پرینت میکند، بعداً برای ما چک میکند و برای بعداً اگر کندیشن غلط باشه پرینت نمی کند. به این منظور اگر غلط هم باشه برای ما فقط یک بار پرینت می کند. و همچنان ما حالا میریم به IDE و یک مثال در دو وایل کار میکنیم و همچنان یک مثال در نستد دو وایل کار میکنیم. شروع میکنیم با هش include و از standard input output پریپروسسور و همچنان از سنیپت مین. از همه اولتر ما چی میکنیم؟ یک وریبل را معرفی میکنیم به اسم آی و مساوی میدیم شه به چی؟ به یک. حالا ما نوشته میکنیم مثلا دو. بعد از دو ما چی میکنیم؟ مستقیم میریم و میگیم که اینی چیز را برای پرینت کو. پس چی را پرینت کو؟ پرینتف پرسندی آی، هرچی که در آی باشه برای ما پرینتش کو. بعد از آن ما وقتی جمله خود را نوشته کردیم برای ما باید پرینت کند در کندیشن چی؟ وقتی آی کوچک و مساوی بود به چند؟ به 5 بر ما پرینت کرده برو. چی را؟ اینی را. اینجا یک انکریمنت هم بدیم، باید قیمت بالا رفته بره. بعد از کنترل اس ما کد خود را رن میکنیم. خب دیدید که 1 2 3 4 5 را برای ما رن کرد. ما گفته بودیم در صورتی که ما هیچ چیز هم برایش کندیشن نبتیم باز هم برای ما یک بار غلط پرینت میکنه ولی پرینت میکنه. پس چه قسم ما ببینیم؟ مثلا اگر مساوی بود صفر بود چی میکنیم؟ چون از کوچک است نه، باز هم برای ما میبینه کوچک است، نه کوچک نیست، یک بزرگ از یک است، باز هم بر ما یک پرینت کرد. اول پرینت میکنه بعدن چک میکنه. حالا میاییم نستد دو وایل لوپ را یک مثال کار میکنیم. پس قبل از همه باید دو وریبل داشته باشیم و باز هم بعد از دو ما یک برای راحتی اینجا ما نوشته میکنیم دو و خب درست شد. کندیشن آن را بعداً میبینیم. برای فعلا نستد لوپ این را میبینیم. پس نوشته میکنیم پرسنت دی و همچنان آی جی. بعد از آی جی. بعد از آن اینجا ما چی باید کرد؟ جی را بالا ببریم و همچنان اگر از 3 کوچک و مساوی باشه بعداً اینجا هم ما چی میکنیم؟ آی را بالا میبریم. آی پلس پلس آی را انکریمنت کردیم. در چه وقت؟ و اینجا هم آی کوچک و مساوی به چند؟ 3 باشد. بعد از کنترل اس ما کد خود را رن میکنیم و یک چیز دیگه که باید ما
از قوس استفاده کنیم تا کد ما بهتر باشد. و بعد از کنترل اس ما دوباره کد خود را رن می کنیم و می بینیم که یک دو یک سه باید آی پلس پلس را از اینجا کت کنیم و پیستش کنیم به اینجا. حالا انشالله کد ما درست می باشد. بعد از کنترل اس ما دوباره رن می کنیم و می بینیم که ما چی گرفتیم؟ یک دو سه. در اصل چی کرد؟ وقتی دید دو است گفت درست است انجام میتم. باز آمد دید دیگه دو، بازم گفت درست است انجام میتم. چی را انجام داد؟ اینی را انجام داد، قیمتایش را، بعدان قیمت ها را انکریمنت داد و هر دو از یک به دو بالا شد. وقتی که دید دو هم جی و هم آی کوچک از سه می باشد، پس باز رفت در دو هر دوی آن را پرینت کرد اینجا و باز سه شد. بعد این که سه را دید و کوچک از سه بود در کندیشن، باز هم رفت پرینت کرد. بعدن آمد باز 4 شد. وقتی 4 شد اینجا هم آمد جی گفت 4 نه بیادر، کوچک از 3 نیست، بیرون برآمد و بزی هم گفت نه، کوچک از 3 نمی باشد 4. پس پروگرام از لوپ بیرون برآمد و بعد از آن ریترن 0 شد و برای ما حصول ما را داد. پس این بود دو وایل لوپ. در ویدیو بعدی ما فار لوپ، وایل لوپ و همچنان دو وایل لوپ در هر سه اینها ما فرقهایش را میخوانیم. تا بعد، خدا نگهدار.